درود به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. امروز میخوایم با همدیگه یک پترن بسیار زیبای گل لاله رو با هم آموزشش رو داشته باشیم که خیلی زیبا هست. گل‌های لاله به شکل پیاز گل لاله هستش که بیرون زده. یک کاری الگوی یک طرفه هستش. این هم پشت باف، یک پترن زیبا که بسیار مناسب هست برای بافت پتو. میتونید برای لباس هم استفاده کنید و یا شال گردن. خلاقیتش دست خودتون هستش که تو چه اندازه، تو چه سایزی فاصله لاله ها تو چه اندازه باشه. دیگه اون بستگی به خودتون داره که تو چند بخواید اون رو داشته باشید، لاله های بیشتری داشته باشید یا کمتر. من الان این رو به اندازه یک دستگیره آشپزخونه بافتم، یه بندینکم اینجا براش تهیه کردم. پشت بافت رو اگه برای دستگیره ببافید میتونید یک همین پترن پای کوتاه رو به صورت رفته برگشتی داشته باشید، پشتش بزنید که یک کار تمیزتر داشته باشید، یا اینکه نه پارچه بهش بزنید. خب بریم با هم دیگه آموزش رو داشته باشیم. مرسی که با من همراه هستید، مرسی از پیام های قشنگتون. بریم با هم ببافیم این کار رو. برای شروع بافتمون ابتدا باید تعداد زنجیره بزنیم. تعداد زنجیره هامون هم باید حتما مضربی از عدد 3 باشه، یعنی عددی رو که انتخاب میکنید بر 3 بخش پذیر باشه. برای شروع بافتمون یک زنجیره میزنیم. من اینجا میام 15 تا زنجیره میزنم که مضربی از 3 هستش دیگه. 3 5 تا 15 تا 1 2 3 و 15. در ادامه بافتم پایه اول رو، یعنی زنجیره اول رو رها میکنم، از روی زنجیره بعدی شروع به باف میکنم. روی هر کدوم از پایه ها که زنجیره هست یک پایه کوتاه میبافم و اون رو ادامه میدم تا انتهای کارم. به این صورت پایه کوتاه ها رو که بافتم میام یک زنجیره میزنم و اینجا نخم رو قطع میکنم. در ادامه به این صورت با رنگ بعدی که رنگ سبزمون هست بافت رو ادامه میدیم. یک گره سر قلابمون میزنیم، روی بافتمون هست. خب بافت رو از روی اولین پایه‌ای که داریم شروع میکنیم و نخمون رو اینجا میایم وصلش میکنیم با یک بست و 1 2 3 زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند. در ادامه یک پایه رها میشه، روی پایه بعدی یک پایه بلند، یک زنجیره، همونجا یک پایه بلند دیگه میبافم. در واقع پایه وی شکل میبافم و ادامه میدم. از این به بعد حالا 2 تا پایه رها میکنم. 1 2 پایه رها، پایه بعدی یک پایه بلند، یک زنجیره، همونجا یک پایه بلند دیگه. 2 پایه رها، 1 2 پایه بعدی یک پایه بلند، یک زنجیره، همونجا یک پایه بلند دیگه. این الگو باید ادامه پیدا کنه. حالا هر اندازه که شما سر انداختید زنجیره به این صورت اون رو میبافید. یک پایه بلند، یک زنجیره، یک پایه بلند. خب ادامه میدیم اون رو. آخر رج که میرسیم باید 2 تا دونه پایه برامون مونده باشه. خب یک پایه رو رها میکنم، روی پایه آخر یک پایه بلند میبافم، درست مثل چیزی که ابتدای رجم بافتم. ببینید یک پایه بلند زدم، یعنی 3 تا زنجیره که به عنوان یک پایه بلند شد، یک پایه رها و پایه وی شکل. آخر بافتمون به این صورت هست. بعد از پایه وی شکل آخر رو که میبافیم یک پایه رها میشه و پایه بعدی، یعنی آخرین پایه، یک پایه بلند زده میشه، یک زنجیره، نخمون رو کاورش میکنیم و با نخ بعدی میام بافت رو ادامه میدم. خب با رنگ بعدی بافت رو ادامه میدیم. این 3 تا زنجیره‌ای که برای شروع رجمون بوده، از روی این 3 تا زنجیره شروع میکنیم. زنجیره سوم 1 2 3 نخمون رو میایم وصلش میکنیم و 1 2 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند، یک زنجیره برای فاصله. رو هم 4 تا زنجیره زدم. میام درون فضای زنجیره‌ای بین پایه بلند ها، تو فضای تک زنجیره‌ای 5 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3
4 و 5. قلاب رو در میارم، بست میزنیم روی اولین پای بلند از این 5 تایی که بافتیم، اون رو تبدیل به یک ذرتی میکنم، با یک زنجیره جمعش میکنم، 2 تا زنجیره دیگه میزنم، میام پایه ها رها میشه. در فضای تک زنجیره‌ای بعدی الگوم رو تکرارش میکنم، 5 تا پایه بلند میبافم، 1 2 3 4 و 5. بست میزنم روی اولین پایه بلندم و یک ذرتی، یک زنجیره جمعش میکنم، 2 تا زنجیره برای فاصله، یعنی رو هم میشه 3 تا زنجیره و این الگو رو ادامه میدم. میام درون همه پایه ها فضاهای تک زنجیره‌ای 5 تا پایه بلند میبافم و اون رو تبدیل به ذرتی میکنم و 3 تا زنجیره هم فاصله میدم. به این صورت ذرتی آخر رو که بافتم یک زنجیره میزنم، جمعش میکنم، از اون 2 تا زنجیره دیگه ای که میزدیم یک زنجیره، یعنی روی هم اینجا من 2 تا زنجیره زدم و میام روی پایه بلند آخر سبز رنگم که تک بافته شده بود یک پایه بلند میبافم به این صورت و یک زنجیره میزنم و نخم رو اینجا کاتش میکنم به این صورت. خب در ادامه بافتمون دوباره با رنگ سفید میایم ادامه میدیم. این روی بافتمون هست که ذرتی یا سمت ماست، کار رو میچرخونم به پشت و میام از روی اولین پایه بلندم شروع به بافت میکنم، یک پایه کوتاه میبافم. درون فضای تک زنجیره‌ای 2 زنجیره‌ای اولین فضا یک پایه کوتاه میبافم، روی پایه ذرتی رو میگیرم، یک پایه کوتاه، در فضای بعد 2 تا کوتاه. پس فقط فضای اول و البته فضای آخر که توضیحش رو میدم یک پایه کوتاه بافته میشه، در بقیه فضاها 2 تا پایه کوتاه میبافم، روی ذرتی یک پایه کوتاه، در فضای زنجیره‌ای 2 تا پایه کوتاه. ادامه میدم، یک پایه کوتاه، در فضای بعدی 2 تا پایه کوتاه و ذرتی آخر. اینجا حالا برای من ذرتی آخر هست. خب حالا اینجا ما 4 تا زنجیره داشتیم، میام توی فضای تک زنجیره، 3 تاش به عنوان یک پایه بلند بود، توی فضا ابتدا یک پایه کوتاه میبافم، 1 2 3 روی زنجیره سوم یک پایه کوتاه دیگه میبافم به این صورت. یک زنجیره میزنم، این الگو باید تکرار بشه، یک زنجیره میزنم، کار رو میچرخونم، الان یک رج بافتم. البته اگر بخواهید به اندازه فاصله ها به اندازه چیزی که من بافتم باشه، باید در کل ما 5 رج ساده بافی داشته باشیم، یعنی 5 رج رو پایه کوتاه ببافیم. خب یه رجش رو بافتم، یک زنجیره زدم همونجا، یک پایه کوتاه میبافم و روی همه پایه ها تکرار میکنم، یک پایه کوتاه، ادامه میدم به همین صورت تا برسم به گوشه بافت. گوشه بافتم که رسیدم درست مثل همون چیزی که الان بافتم، یک بار دیگه حالا ویدیوشو هم میگیرم، پایه جا نمونه و پایه اولم، خب اول از اون سمت آخر از این سمت، دوباره یک زنجیره میزنم، کار رو میچرخونم به پشت، همونجا یک پایه کوتاه میبافم و الگو رو ادامه میدم. 2 بار بافتم، 3 بار دیگه همون رو میبافم که روی هم بشه 5 رج و اون رو کامل میکنم. بعد از اینکه 5 رجمون رو بافتیم، اینجا دیگه نخمون رو میایم قطعش میکنیم و برای شروع بافتمون درست مثل چیزی که از ابتدای بافتمون با رنگ سبز بافتیم، به همون روش الگو رو از ابتدای رج اون رو ادامه میدیم و هر اندازه‌ای که دوست داشته باشیم اون رو بافت میزنیم. خب دوستان ببینید، من الگو رو یک بار دیگه هم تکرار کردم، 2 رج پای کوتاه هم رو هم بافتم، حالا به فرض اینکه این آخرین رجمون باشه، درست مثل چیزی که پایین بافتمون هست. حالا اگه بخواید اون رو دورگیری کنید خیلی راحت
ادامه میدید برای دورگیری. همینجا یک زنجیره‌ای رو که دارید میزنید همونجا میاد یک پایه، میخوام چون نخ‌ها رو داشته باشن کوتاه میبافم. روی خود بافتی که زدیم روی خود گندمی پایه، یعنی یک پایه کوتاه، در فضا 2 تا پایه کوتاه میبافیم. دوباره روی خود بافتم یک پایه کوتاه میبافم و تمیزکاریش رو حالا انجام میدم. میتونید اونا رو دیگه بعضیاشو که 2-3 بار گرفتید بعد قیچیش کنید. 2 تا پایه کوتاه میبافم و ادامه میدم. همزمان نخهای اضافه همراه هم هست. به همین روش بسیار مناسب هست دوستان برای پتوی نوزاد، برای شال مبل، لباس میتونید ببافید یا برای شال گردن و یا هر پتویی که ساده بافی داشته باشه میتونید یه چند حاشیه بهش اضافه کنید به این روش. به این صورت ادامه میدم اون رو و تمیزکاری کارم رو به این صورت ادامه میدم. نخ‌ها همراه هم هست. به گوشه که رسیدم یک کوتاه بافتم، یک زنجیره، دوباره همونجا یک کوتاه دیگه میبافم و از روی پایه بعد ادامه میدم به این روش. خب و دور تا دور کارم بافت رو به همین روش اون رو تمیز میکنم و کامل میکنم. امیدوارم که از بافت این کار زیبا هم خوشتون اومده باشه. اون رو ببافید. میتونید حتی به عنوان رانر توی آشپزخونه کنار دستگیره‌ای که میبافید استفاده کنید و یک ست فوق‌العاده داشته باشید. خب مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. امیدوارم شما رو همچنان در ویدیوهای بعدی هم ببینم. تا یه روز دیگه و یا آموزش دیگه. خدا نگهدارتون.